سلام مخلصم، وقت همتون بخیر باشه. امروز یه چالش داریم با بچهای تو باشگاه، بچهای همه تایمایی که میان اینجا تمرین میکنن. میخوام ببینیم که حرکت ساده بارفیکس رو کی میتونه بکشه بیاد پایین‌تر. یعنی هر کی تونست بکشه بارفیکس رو پایین‌تر اون نفر اوله. بارفیکس ساده و معمولی که میدونین تا زیر چانه میاد بالا فقط، یعنی تا اینجا. ما میخوایم بکشیم بیاد بالاتر، یعنی از این ور بخوایم حساب کنیم یعنی پایین‌تر بیاد. خب یکی یکی با بچه‌ها میزنیم ببینیم چجوریه. بیا محمد بریم. محمد نفر اول تویی. محمد بزن ببینیم چیکار می‌کنی. اول تو بزنی؟ خب تو کنار هم دیگه وایسین شما دو تا. نه تاب کمه. با تاب خیلی کم. بپر میله رو بگیر. حالا. خب بود یک کم رفتی عقب بریمانی. ولی طلا زدی. فقط یه دونه ریمسه. اوی طلا زد. برار تو این های پولا و یک دونه حالا دست بیا نه چی مگه رقص تعارف میکنی؟ بیا بدو همه باید بزنن با خدا جدی. بیا یس علی استایلش درست بود. محمد یکم رفتی عقب، تو یک بار دیگه بزن. فیلم عروسیه مگه؟ موقع غذا خوردن همه دمشون جمع میکنن. بیا شانتیا بیا. بیا شانتیا بریم دیگه. هیچی. یک استراحت بکن. بیا تو بیا. خب یکی از خواننده های معروف پاپ ایران آمده. تاب کراسی منو شب و گریه دوباره. تو زدی؟ تو بدون تاب زدی. خوب بود. محمد یه دونه بدون تاب. با تاب زدی. محمد نده عقب، برو بالا. یس این خوب بود، خیلی طلا زد. اصلا مخصص بزن استارزا زد. برای یک خنده ما رو مهمان کنه بعد زدن استارزا. میدونی چه خنده ای؟ با وزنه زدی بارفیکس. بیا سری بابا، هنوز تو رختکنی؟ بیا تا حاضر شی. برو یک دونه بالا باید بکشی. تاب نگیر بدون تابه. یکی دیگه آویز بکش. بیا قدرت تریاک. ای ماشاءالله. دست معمولی ها. یک دانه فقط بزن ببینیم تا کجا میره بالا. یک دانه. میتونی یه ذره تابم بگیری یا یه کوچولو تابم میتونی بگیری. تا بالای سینه‌اش خوبه. بارون گرفت سرزا. خب کی میره بعدی؟ ارسلان تو بیا. یا جنگی ها. تاب میتونی بگیری. رفتی عقب ارسلان. یه نفس بگیر دوباره بزن. مستقیم برو بالا. صاف بالا. ای بهتر بود. اولش کمش. خوب بیا. سواسن چیکار میکنم؟ سواسن بکشی بالا. سواسن ای بکشم. عالی بود. بیا کاب شما، نوبت شما. بذار کاب. بیا شما بیا تو خدا تعارف اینجا. تعارف میکنه سرزا. بریم یعنی بکش بالا. بکش تو خدا. بیا پایین محمد آقا، شما بزن بعد آقا کاب دوباره بیا تست کن. بگرده محمد آقا. عالی بود. یاشار بیا تو. یاشار زور داره یا نه؟ سرزا بیا. یس ارسلان یک دونه دیگه تو بزن. تو دادی یکم عقب، یکم بکش بالاتر. بکش زیر بالا. صاف. حالا بالاتر. کام بیا دوباره. جنگی بپر بعد بکش بالا. بپر. بکش. باریکالله. دمت گرم. میخوام با یک اسطوره جدید شما رو آشنا کنم. سجاد ولی سجاد یک دانه چرا میزنم؟ یک دانه بارفیکس باید بزن. به بچه ها بیا. یک دانه بارفیکس باید بزنی از زیر چانت بکشی بالاتر. ببینیم تا کجا میکشی بالا. درست حسابی باید بزنی. همه زدن. اینجا ویدیو مال یوتیوبه. بدو همینجا طلا بزن سجاد. او شخصیت انیمیت بیار بیرون. ای زنده. طلا زد اول سینه. بالاتر هم میتونی بکشی.
سجاد بچه ساختمونه واز خوب زد سرزاد نفر بعدی چیزه پارسا یه بارفیکس باید بزنی. پارسا یک ذره استایلش رو نگاه بکنین شبیه VPN رو عرض کنم خدمت شما، مثلا 200-300 مگ باقی مانده و بریم یه بارفیکس باید، یه دونه بارفیکس باید بزنی ببینیم تا کجا میتونی بکشی بالا. سعید آقا شما هم باید بریم، برو بریم. بسم الله. ها یک دونه زیر سینه رو به دوربین بزنی که رو به دوربین ایوری رو تو ایوری کن. ماشاءالله خوب بود تا زیر سینه برد، واز خوبه. سعید آقا یه دونه پولاب بزنیم ولی بکشیم بالا هر چقدر که تونستیم. یس خوب بود، بد نبود. آره کلا کافی سعید. مرشد بیا تو هم بزن. پارسا و مرشد بوی توبه میدن. توبه. بیشتر بکش بالاتر. باید ببینیم تا کجا میتونی بکشی بالا. بکش بالا. خوبه اول سینه‌اش. هم تا اول سینه کشید. واس خوبه. واس خوبه.